اگه یه روز با خانوادت به یه خونه قدیمی نقل مکان کنی و از همون شب اول صداهای عجیبی از دیواره ها بشنوی، اگه دختر بچت نیمه شب فریاد بزنه که یه زن عجیب بالای سرشه، چیکار میکنی؟ فرار یا میمونی و با ترس زندگی میکنی؟ این دقیقاً همون چیزیه که برای خانواده پرون اتفاق افتاد و این داستان واقعیه. در اوایل دهه 1970 خانواده‌ای به نام پرون به یک مزرعه قدیمی در ایالت رود آیلند آمریکا نقل مکان کردند. خانه‌ای بزرگ، زیبا اما فراموش شده، خانه‌ای که تاریخش به قرن 18 برمیگشت و گذشته‌اش چیزی نبود که بشه ساده ازش گذشت. پدر خانواده راجر، مادر کارولین و 5 دختر خردسال، اونا نمیدونستن دارن وارد خونه‌ای میشن که تسخیر شده است. از همون روزهای اول اتفاقات شروع شد. درها خود به خود باز و بسته می شدن. صدای قدم هایی که هیچ کس پشتش نبود. زمزمه هایی که از دیواره ها شنیده می شد و اجسامی که خودشون حرکت می کردن. یکی از دخترها یه زن عجیب رو توی اتاقش دید. یه زن با صورت زخمی که فقط نگاه میکرد و بعد ناپدید میشد. مادر خانواده کارولین بیشترین آسیب رو دید. اون مدام احساس میکرد کسی دنبالش میکنه و یه شب چیزی یا کسی اون رو از تخت انداخت. چند روز بعد روی بدنش جای خراش هایی ظاهر شد، شبیه پنجه. تحقیقات نشون داد که یکی از صاحبان قدیمی این خانه زنی بوده به نام بثشیبا شرمن، زنی که متهم شده بود کودک خودش رو در مراسم شیطانی قربانی کرده و در نهایت خودش رو در مزرعه حلق‌آویز کرده بود. خانواده پرون که دیگه طاقت نداشتن با محققان معروف ماورایی تماس گرفتن، اد و لورن وارن، و زمانی که لورن قدم به اون خونه گذاشت گفت اینجا فقط یه خونه تسخیر شده نیست، اینجا یک دروازه پلیدیه. اونا سعی کردن با برگزاری مراسم تطهیر این روح رو از بین ببرن، اما نتیجه برعکس شد. کارولین برای مدتی کوتاه تسخیر شد. اد و لورن وارن در نهایت مجبور شدن خونه رو ترک کنن و خانواده پرون چند سال بعد از اون خونه فرار کردند. اما هنوز خیلی ها باور دارن روح بثشیبا در اون خونه سرگردانه و حتی امروز افرادی که شب رو اونجا میمونن صداها، سایه ها و حس سنگینی فضا رو تجربه میکنن. این فقط یه فیلم نبود، این حقیقت ترسناک بود. اگه تو جای خانواده پرون بودی میموندی یا فرار میکردی؟ نظرت رو برام توی کامنت بنویس و اگه از داستانهای واقعی و ترسناک خوشت میاد حتما کانال رو سابسکرایب کن و فراموش نکن بعضی ترسها فقط توی فیلم نیستن و واقعا وجود دارن.